خب یک شخص دختر را دوست می‌دارد، پنهانی یک مولاه آنها را نکاح می‌کند و بعد چند وقت پسر طلاقش می‌کند و پدر و مادرش را به خواستگاری روان می‌کند. دویم باره نکاح می‌کند. در اینجا نکاح درست است یا نه؟ البته وقتی طلاقش که کرده باشد دویم باره نکاح کردنش درسته، لیکن این کار هیچ وقت نکنید که شما مقصد به اجازت پدر و مادر یا به رخصت پدر و مادر شما مقصد نکاح کنین، یک زمان مقصد دست به کارهای حرام بزنین و بعدا برای آنی که اهل خانواده نفهمه و ایسری نو نکاح کنین، این کارو نکنین. لیکن وقتی که نکاح کرد و مقصد باز طلاقش کرد، البته با همون روز دویم باره نکاح کردنش درسته. مبلغی که در جنازه جمع می شود حق گرفتنش را کی دارد؟ البته اهل همون مصیبت خانه دارد. مثلا وقتی ما یک صندوق میمانیم، در همون حالت همین هم از سنت پیغمبرمان هست که در روزهای مصیبت ما مصیبت زده ها را دست بگیریم، خود در صندوق میپرتویم، خود در دستش میتیم. مقصد روز مصیبت های روز دستگیری های. وقتی همون صندوق چند سو میکشید او را یک جا برده در دست شر نیست که با همون نماینده ها حساب کردن بگن اینا 5000 شید بگیرین. مقصد همون صندوق یک جا میبرن در دست همون رهبر خاندان که در دست همون میتن، او مبلغش میگیره، صندوقش گردونده و مقصد به صندوقدار میتن. یعنی بگیم که مبلغ همان روز حقی همون آدمای مصیبت زده، کسی که مصیبت داره در دست همون مصیبت زده میتن. میگویند که شیطان در همین دنیا یک بار راست میگوید. استاد جان او چی باشد که سخن را راست میگوید؟ اصلا شیطان برادر عزیز دروغگو است، یعنی دروغ میگه. لیکن یک گپی راست دارد که همون در دنیا چی باشد من ندیدم این مسئله را که چی گپی راست داشته باشد که وای مقصد او گپش باید گوید. لیکن در اصل شیطان دروغگو است. بابای حاجی، من هر وقتی که امر معروف گوش میکنم خوابم میبرد. یک یا 2 دقیقه گوش کرده میتوانم. از چی سبب باشد؟ اگر سببش خودت یک تخمین کن که امر معروف گوش کن و تلویزیون تماشا کن. اگر در کینو و در کنسرت یا در یگان مقصد اینایی تلفن در اینا اگر خوابت که نگرفت، بفهم که ای سببهای همون سستی توفیق و اراده خودت هست. یعنی مادامی که در دلت میل نداری و محبت نداری نمیفارد گوش کردن. وقتی اونها را که ساعتها گوش میکنی و در اون طاقت داری میل داری، همچه خودت مقایسه که یعنی مهر و محبت اخلاصت به امر معروف کمی داده عزیز. خب استاد عزیز، آیا جنها هم مثل انسان ها بهشتی و دوزخی دارند؟ اگر هستند از آنها در بهشت مثل انسانند و یا با انسان ها می ایستند در بهشت؟ بله خدای مهربان، اصلا صورت جن صورت خوب نیست، بدرو هم بگیم، لیکن اینها هم مکلفند. خداوند مقصد برای چی گفت که و ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون؟ جن و انس را آفریدم تا مرا عبادت کنند. یعنی کدام جنی که اسلام قبول کرد مسلمان شد و هم در جنت می رود به صورت انسان و به صورت زیبا می شود. لیکن کدامش که خدا را عبادت نکرد و البته از دنیا بیدین می گذرد ولی که همون جدن با به صورت آدم می دراید و عذاب راحت مقصد به همین صورت می چشد. خب نماز حول گور چگونه و در کدام وقت خوانده می شود؟ برادر عزیز، نماز حول گور ما نداریم. یعنی وقتی یک نفر از ما میگذرد ما 5 وقت نماز می خونیم، ای پشتش دعا میکنیم.
این خیلی نمازی نیست که در رکعت نماز ما در حق پدرم یا مادرم حولی گور بخونم. این خیلی نماز ما نداره. شما میتونید که هر یک عملی خیره احسان کنین، قرآن خوانین، بین هر کاری میکنین همراه ثواب شد در حقش ببخشین، اینجا نور بالای نور میشود. انا زن را پدر یا برادرش مبلغ دهد، میتواند به اجازت شوهر آن مبلغ را خیر کند. البته این مبلغ زنه. وقتی پدر و مادر میبرد در دست دخترش مبلغ میتد، میگد که اگر بگد که می حقی شوهرت حقی کودکات به اجازت شوهر نمیتونه. لیکن وقتی بگد که بچه من مبلغه که بگیر همین حقی خطای در زندگی صرف که، در اینجا زنک حق داره که همراه مقصد خیرش میکند یا در یگان کاری فرزندکاش صرف میکند، اینجا در حق داره. میگویند که علیشیر نامی اسلامی نیست، شیعه ها این اسم را میگذارند. آیا این درست است؟ نه درست نیست. این کنیت حضرت علی بود، یعنی کنیتش لقب حضرت علی اسدالله بود، شیر الله بود، یعنی علی شیر این نام خوبه برادر، این کنیت حضرت علیه. استاد جان درباره اسم های الله گوید چی معنا دارن؟ اکی 99 اسمه. ای هو الذی لا اله الا هو الرحمن الرحیم الملک القدوس. بین اینها نامهای هستن برادر عزیز که هر کدامش رحمان، رحیم، مالک، قدوس، سمیع، بصیر، بین ظاهر، باطین، همه اینها برادران نام یا مقصد معناهای بسیار دراز دارند. برای همین ایره یک موضوع کردن در کار که درباره نامهای الهی صحبت علاهیده باشد. آیا نماز تسبیح جماعت خوانده می شود؟ نه، جماعت خوانده نمی شود. اگر مرد 6 ماه با زنش قهر باشد به نکاحش ضرر می رسد؟ نه، اگر به شرطی که مردک 4 سال زنک تماما نفقه نه شب شد نه روز شد، تماما از حال کودک و زنش خبر نگیره، زنک میتونه که برای از مرکز اسلامی خط طلاق شد بگیره، ایده شد بپاید و شوهر کنه. لیکن تا 6 ماه و تا 1 سال و تا 2 سال مردکایی که زناشون خبرگیری نمیکنن، حقشون ادا نمیکنن، اینها گناهگارند در پیش خداوند. اینها پایمال کننده حق شما هستند. اینا پیش الله جواب میگن. بابا جان میگویند صوفی ها علم غیب دارن، این حقیقت دارد؟ نه، علم حق بجز علم غیب بجز الله هیچ کس نداره. نه شیخ داره، نه صوفی داره، نه پیغمبر داره، نه ملائکه داره، هیچ کس نمیدانه. علم غیب برادر عزیز فقط مال الله هست. تمام. همین اعتقادی همه ما و شما مردم مسلمان این است که علم غیب را کس نمیداند بجز پروردگار. هر کی میگوید که میدانم از او باور مدار. ببینید کسی گوید علم غیب میدانم میگه باورش نکن. برای همین علم غیب فقط مال الله است. هیچ کس حتی از پیغمبرها علم غیب نمیدانستند تا اگر الله او را نمیگفت بعد او میگفت. تو استاد جان آیا مسواک زدن با زن جایز است؟ یک مولا گفت که مسواک باید یک وجب باشد. این درسته؟ مقصد برای یک وجب بودنش با مقصدی که اکل چهره گوییم برای مسواک زدن بسیار موافقه، یعنی کلته که میده باشد مشکل ترکه و ایلوی کلته و درازیش مقصد اندازش یا رزمیرش یگان نقشه نداره.
لیکن اگر درازتر باشد بسیار برای مسواک زدن بسیار خوبه. ولی همین زبنای پستا را بینید میده باشه چقدر دندانات را مقصد همون پستا را در بالای دندان چقدر میمالی. لیکن زنها هم مسواک بزنند. البته این سنت هم برای مردا است هم برای زنها هستند. استاد علم دنیوی خوب است یا آخرت؟ هر دی علم دنیاش هم از الله، علم آخرت هم از الله. من طرفدارم که امروز دادرای ما خواهرای ما هم علم دنیایی تان خوانیم هم علم اخروی تان بگیریم. هر دش یک جا شود نور بالای نور می شود. استاد میگن آب طهارت شفا هست. ولی در حدیث آمده است که آب پسمانده طهارت اگر شما بنوشین مقصد برای شما شفا ہے، برای شما خیره. برادر عزیز، سپیرت تازه ای که از داروخانه ها میخریم در لباس رسد لباس بینماز میشود؟ نه، من گفتم که سپیرت تازه باشه وای بینماز نمیکنه، وای فقط نوشیدنش حرامه. در لباس اگر رسید یا اگر داغ لباس اگر تازه کنیم اینا بینماز نمیکنن. روزه حضرت داود رو چگونه میگیرند؟ من گفته بودم که یه روز میگیریم یه روز میخریم. این بهترین روزه است که پیامبر ما گفتن روزه حضرت داود است. شخصی که آرزوی مرگ را میکند و از خدا میخواهد که جانش را گیرد گناهکار میشود؟ بله برادر عزیز، پیامبر گفتند لا یتمنى احدکم الموت اما محسنا فلعله یزداد و اما مسیئا فلعله یستعتم. شما مرگ تمنا نکنین، زیرا اگر آدم خوب باشی با خوبیات زیاد میشه، آدم گنده باشی شاید توبه کنی. و این خاطر گفتن شما هیچ وقت تمنای مرگ نکنید. و حیات هم برادر خواهر عزیز، حیات هم سیو نعمت بزرگه. اگر ما بگیم خدای مهربان ما از همین عمر بیزار شدیم، خدای ما از همین زندگی بیزار شدم، الهی مهربان همین عمر ما مقصد کوتاه که خدای جان ما بگیر، این ناشکری در نعمت خدا میشه. در دعا میگن که خوجه خیزر نگهبان باشد. این جایزه؟ اگه جایز نیست. این دعای همون پیشترهای ما است که خوجه خیزر رهبر میگن، این درست نیست. البته همون استودع الله دینک و امانتک و خواتم عملک، یعنی این بهتر است که ما از همین دعای پیغمبرمون استفاده بریم. خوب و نیکو هست برادر عزیز. برای همین دعا دا میتونیم ما تاجیکی خدمت قطعی هم الله مهربان سفراتون مبارک کنه، سفراتون خیر کنه، سفراتون به آفت گردانه. الله مهربان صحت برد، صحت بیارد و الله مهربان مرادهات حاصل کند. الله مهربان در حفظ و امانش نگه دارد میشه. لیکن خوجه خیزر رهبرت، خوجه خیزر نگهبانت، اینا در دعا برادر عزیز جا کردن در کار نیست. بابا جان اسم ماهای اسلامی را میگفتید. ماهای اسلامی یعنی بگیم داریم ماهای هجری قمری و داریم ماهای شمسی یعنی ماهتابی و آفتابی. اگه این ماهایی که ما و شما از اسلامی بگیم استفاده میبریم، این محرم است، صفر است، ربیع الاول، ربیع الثانی، جماد الاول، جماد الثانی، رجب،
شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعده و ذوالحجه. همین 12 ماه است. یکیش 29 میاد، یکیش 30. یعنی ماه‌های همین اسلامی 29 و 30 میآید. بابا جان شوهرم در 2 یا 3 سال یک بار میآید. 10 روز میستند. باز به مهاجرت میرود. از مبلغی که روان میکنند من برای پیشرفت زندگی یگان چیز گرفته در خانه سودا میکنم. آیا گناهگار میشوم؟ و دائما با شوهرم دعوا میکنم که نزد فرزندانت بیا. او میگوید تو را در روز مرده نمیبخشم. چیکار کنم؟ آیا من گناهگار هستم یا نه؟ نه، شما گناهگار نیستین خواهرای عزیز. گناهگار همه برادرای هستند که مقصد در همین مهلت‌های کم میان با شما یکجا میشوند، با زباناشون دراز، با میگم من ترا نمیبخشم. برعکس باید تو خواهر عزیز بگوی من ترا نمیبخشم. اگر من ترا نبخشم جانت نمیبراید. زیرا که مقصد من ندیدم، نه شوهرداری را دیدم، نه مقصد یک بالای سرم بگیم سایه ترا دیدم، نه یک راحتی ترا دیدم، نه یک مبلغی ترا دیدم، نه یک تربیه فرزندای ترا دیدم. برای همین بگو من ترا باید نبخشم، نه اینکه تو مرا نمیبخشی. برای همین خواهر عزیز شما برای پیشرفت زندگیتون میلش بهترین میشود، خوب است. الله برکتتون تیا که شما اینقدر همت دارین، اینقدر توفیق دارین، اینقدر صبر دارین. خداوند برارتون تیا و برکتتون تیا و جمعی سوالهایی را که جواب گردانیدم خداوند توفیق عمل کردنش نصیب و الله سعادت دنیا و آخرت نصیبتون کنه. آمین یا رب العالمین.